سلام به همه دوستان. جلسه امروز رو شروع میکنیم و یه موضوع خاصی انتخاب کردم امروز صحبت کنم با توجه به مطالبی که از شما دیدم و پیام هایی که فرستادید و یه مدت گفتم به خودم پیام بدید و اینا. من به نظرم بزرگترین مشکل اغلب دوستان، نه فقط در این دوره، اغلب کارآفرینان، یک موردیه، یک کلمه‌ایه که اگر اون رو بتونید حل کنید خیلی از مشکلات دیگر شما هم حل میشه. خب پس صحبت امروز من، حالا حداقل یه بخشی از صحبتام در مورد یک کلمه بسیار ساده‌ایه به اسم تمرکز که نتایج شما رو میتونه خیلی جابجا کنه. تمرکز چی هست؟ حالا تو این زمینه من خیلی تو دوره‌های دیگه هیچ جا صحبتی نکردم. تمرکز خیلیا دیدشون وقتی میگیم یه نفر تمرکز بالایی داره اینه، یه نفر با دقت نشسته مثلا جراحی مغز انجام میده، یا با تمرکز. بهترین مثال تمرکزی که تو ذهن خیلی از افراد میاد دزدها هستن. یه دزدی رفته گاف صندوقی باز کنه، با تمرکز کامل عرق کرده، شرایط ترسناک، ولی فقط تمرکز کرده بتونن گاف صندوق رو باز کنه و اغلب توی فیلم های سینمایی اینا موفق میشه این کار رو انجام بده. ولی این خیلی تعریف جامع و درستی از تمرکز نیست. اون یک حالت خاصیه که ما یک کار کوتاه مدت یا یک تسک، یک وظیفه رو بتونیم خوب و دقیق انجام بدیم. تمرکز ساده ترین تعریفش که جامع تره اینه: کاری رو شروع کنیم، آنقدر ادامه بدیم که به پایان برسه. تمرکز تعریفش اینه: شروع یک کار و ادامه آن تا زمانی که کار به پایان برسه. خب این تعریف اصلا چه نکته‌ای داره توش؟ نکتهش اینه که ما کاری رو که شروع کردیم و داریم ادامه میدیم، کار دیگری انجام ندیم تا این یک کار به پایان برسه. و اغلب دوستان، حالا اغلب کارآفرینانی که من تو این 15 سال 20 سال بهشون مشاوره میدم، شاید بگم بزرگترین مشکلشون این نیست که تنبلن، کمکارن، ساعتهای زیادی رو تلاش نمیکنن، همه اینا رو انجام میدن، پرکار هم هستن، بیشتر از بقیه هم میمونن در محل کار، آخر هفته هم کار میکنن، ولی نتایج و دستاوردها خیلی کمتر از چیزیه که توقع میده و قابل قبول نیست. و یه مثال ساده ریاضی اینه که شما چند تا برده داشته باشید در جهت‌های مختلف، برآیندش شاید اصلا صفر بشه. اگر چند تا برده داشته باشید در یک جهت، برآیندش میتونه یک عدد بزرگتر، یک میزان قابل توجهی بشه. این خیلی نکته مهمیه که ما تلاش هایی که میکنیم همش در یک جهت، اگرش برای انجام یک کار خاصه ما تمرکز داریم، همون تعداد تلاش، حتی تلاش بیشتر در جهت های مختلف برای کارهای مختلف نشون میده ما تمرکزی نداریم و اغلب نتیجه خاصی نمیتونیم کسب کنیم. و من این چند روز یکم تحقیق کردم، چند تا مثال خوب استفاده کنم. یکی از بهترین مثالایی که پیدا کردم اینه: مثل دارکوب کار کنیم. دارکوب یک پرنده خیلی کوچیک و سبکیه، خیلی هم انرژی و توانی نداره، ولی روش کارش اینه: یک درخت پیدا میکنه، یک نقطه تنه درخت رو انتخاب میکنه، با تمام توانی که داره، دارکوب اینقدر، یه پرنده شاید 20 گرمی تا 200 گرم، با تمام توانش به اون نقطه ضربه میزنه. و من یکم تحقیق کردم، در ثانیه 20 ضربه میزنه. چقدر سرعت بالایی داره روی نقطه، نمیتونه اونجا حواسش به اطراف و چیزای دیگه باشه. و در روز میانگین 8 تا 12 هزار ضربه به یک نقطه درخت میزنه. نتیجهش چی میشه؟ میتونه درخت رو سوراخ کنه، حشرات زیرش رو بخوره، تغذیه کنه و انقدر میتونه ادامه بده که یک حفره‌ای درست میکنه، خودش میتونه بره توش زندگی کنه. و کارآفرین ها چطور کار میکنن؟ اگه دارکوبا مثل ماها کار میکردن چطور میشد؟ یه 100 تا ضربه به این درخت بزنیم، نه این درخت سفته، خستش ولش کنیم، بقیه رفتن یه درخت بهتر پیدا کنیم، بریم اونجا یکم ضربه بزنیم، باز نشد. همون تعداد ضربه، همون تلاش، اگر تمرکزی توش نباشه نتیجه فقط صفر میشه. تمرکز رو از دارکوب یاد بگیریم، یک نقطه انتخاب کنیم، یک هدف، کل توان و انرژیمون رو بزنیم رو اون، انقدر ادامه بدیم تا نتیجه بگیریم. و خیلی از مدرس ها و کارآفرین ها روش کارشون چطوریه؟ یه چند روز سعی کنیم اینستاگراممون رو به جایی برسونیم، با چند روز به هیچ جایی نمیرسه یک رسانه اجتماعی.
یکم سعی کنیم کتابمون رو به پایان برسونیم. وسط این که داریم کتاب می‌نویسیم می‌بینیم 4 نفر فیلم آموزشی ضبط کردن، پول تو اون عجب اشتباهی کردیم، رهاش کنیم بریم فعلا با اون سرگرم بشیم. و تمام شمایی که اینجا هستید و دوستان کارخانه تولید اطلاعات و همه کارآفرینان که من میشناسم، نیاز نیست بیشتر کار کنیم، نیاز نیست بیشتر تلاش کنیم، نیاز نیست که شب نخوابیم استراحتمون رو بزنیم. فقط نیازه که تمام توانی که داریم، تمام کاری که میتونیم انجام بدیم رو متمرکز کنیم رو یک نقطه و یک کار. دقیقاً مثل یک ذره‌بینی که نور آفتاب رو میتونه انقدر متمرکز کنه که آتیش بزنه، یک شیء رو کاغذی رو، و نور آفتاب اگر متمرکز نشه شاید حتی احساس داغی هم نکنیم و خیلی ناراحت نشه، ولی میتونه بسوزونه، انقدر میتونه تمرکز نتایج رو تغییر بده. و حالا یکم ریشه‌ای تر صحبت کنیم. خب چرا همه ما میدونیم تمرکز مهمه، تمرکز نمی کنیم؟ چرا وقتی یک کاری رو شروع میکنیم انقدر ادامه نمیدیم تا به پایان برسه؟ دلایل مختلفی وجود داره. یکی از مهمترین دلایل اینه که نمیدونیم دنبال چی هستیم، شفافیت کافی نداریم. اگر ما هر روزی که بیدار میشیم پروژه بزرگی که در دست داریم رو ندونیم چیه، مسلما نمیتونیم تمرکز کنیم. مثلا تمرکز معنی نداره. عین این که ما اصلا یک درختی نداریم، یه جایی از تنه درختی انتخاب نکردیم که ضربه بزنیم، دیگه ضربه زدن خیلی معنی نداره. و حالا تو این زمینه میخوام یکم ایده هایی بدم که چطور این مورد رو حل کنیم، چطور شفافیت پیدا کنه کارهامون، بدونیم دنبال چی هستیم و چطور تمرکز واقعی کسب کنیم و چطور از مزاحمان تمرکز دوری کنیم، از هر عاملی که باعث میشه با تمرکز نتونیم کار کنیم. چند تا سوال هست که تو اینترنت هم هست، تو کتابای معروف هم هست، که این سوالات به ما کمک میکنه تمرکز پیدا کنیم. تمرکز که نه، اول شفافیت پیدا کنیم، ببینیم اصلا دنبال چی هستیم و بعد حالا گام‌های بعدی رو هم توضیح میدم. این سوال ها شاید خیلی بدیهی و ساده به نظر برسه، حالا چند تاشو میگم میتونید یادداشت کنید، بعداً خیلی بیشتر فکر کنید و یه مقدار ناامید میشید که حالا این همه عمر کردیم تا این لحظه خیلی هم فکر نکردیم به اینا. یکی از این سوالا اینه که توی زندگی واقعاً چی میخوایم؟ ما اینجا صحبتمون کسب و کاریه، نمیخوایم وارد زندگی شخصی بشیم، ولی تو زندگی کسب و کاری هم خیلی ها نمیدونن چی میخوان. میدونید من تا حالا به بیشتر از 5000 تا مدرس آموزش دادم و اومدن تو همین دوره کارخانه تولید اطلاعات، حالا دوره های دیگر رو رها کنیم که حرفه‌ای تره و اینا، شخص تمام زندگیش نه کتابم بنویسم تموم شه. خب یه روش ژاپنی داریم توی مدیریت که میگیم روش 5 چرا، 5 whys. شما از شخص بپرسید خب کتاب تموم شد، بعدش چی؟ اصلا چرا میخوای کتاب تموم شه؟ خب چاپ بشه، مثلا کتابمو بفروشم، پرفروش بشه. خب پرفروش بشه، چرا میخوای اصلا پرفروش بشه؟ که مثلا معروف بشم. خب چرا میخوای معروف بشی؟ و بعد در نهایت میبینیم شخص کل این تلاش کتاب نوشتنش فقط برای اینه که پیش 4 نفر افتخار کنه، معروف بشه. خب خیلی راههای ساده تری است، لازم نیست انقدر به خودمون زحمت بدیم کتاب بنویسیم که معروف بشیم. ما به جای کتاب نوشتن توی نمیدونم سینماهایی که هنرپیشه‌ها اکران‌های فیلم خودشونو میان و اینا هر هفته اونجا حضور داشته باشیم و یه سر و صدایی کنیم، احتمال معروف شدنمون خیلی بیشتره تا با کتاب نوشتن و چاپش و مجوز ارشاد و اینا همه رو بگیریم و بفروشیم و با چند تیراژ بتونیم معروف بشیم. خیلی کار سخت‌تری. پس یکی از سوالات مهم اینه که از خودمون بپرسیم این مسیری که شروع کردیم، مثلا مدرس بشیم، بهترین مدرس ایران بشیم، بهترین مدرس دنیا بشیم، واقعا تهش چه چیزی می‌خواهیم؟ اگر فقط می‌خوایم مدرس خوبی بشیم که پول خیلی زیادی کسب کنیم، باز راههای خیلی راحت‌تری وجود، خیلی راحت. اصلا نرید سراغ حوزه تدریس اگه فقط هدفتون پول خوبه. بهترین کار دلالیه، چیزی بخرید بفروشید، کم زرنگ‌تر باشید، برید از یه کشور دیگه یه چیزی بیارید بفروشید. خیلی ساده تر. از من آشنایانی دارم که مثلا کارشون مبله، گاهی بهشون حسودی میکنم که اونا کارشون مبله، یا مثلا مغازه بزرگ چند صد متری دارن مبل چیدن و روز کاریشون هم گاهی ها اغلبم میبینم کار من خیلی بهتره. از صبح میشینن کافی میکس میخورن، نمیدونم نسکافه میخورن، چای میخورن، پشت سر اینا اون حرف میزنن، رو مبل خودشون هم نشستن، اون مبلایی که قرار بفروشن.
یه مشتری میاد تو اون چند، مثلا این نگاه میکنه به شریکش، از قیافش خوشم نیاد، 500 میلیون برو بیرون، اصلا نمیفروشیم بده. یه نفر دیگه میاد، این به نظر آدم مثلا خوبی میاد، پولم چند، 80 میلیون زیاده، باشه شما 78 میلیون بده میخوام. خب برو اونجا بشین تا بیان فاکتور کن. نه محتوا تولید میکنن هر روز، نه مقاله مینویسن، نه ویرایش ادبی براش، درست نویسی براشون مهمه، نه ویدیو میگیرن، هیچ کاری نمیکنن. یه جای خوب تهران یک مغازه بزرگ ما فروشی داره، اون احتمال پول بیشتر در آوردنش بیشتره یا ماها؟ احتمال اون فرق بیشتره. حالا تو مدرسا استثنایی هستن که 1000 تا اونها رو از اونها جلو میزنن، از 1000 برابرشون. ولی اگه دنبال اینیم که مدرس بشیم که تهش درآمد خوبی داشته باشیم، باز راههای خیلی ساده تری وجود داره، لزومی نداره با این راه بریم. این موضوع رو میگم یکم شفافیت ایجاد بشه، ما اصلا دنبال چی هستیم که میخوایم مدرس بشیم و معروف بشیم و هر چیزی. و چند تا سوال دیگه هم سوالات خوبیه که نشون میده ما تحت تاثیر دیگران یک سری هدفهایی گذاشتیم یا خودمون برامون مهمه این هدف. مثلا یکی از بهترین سوالات اینه: اگر شما رو میبردن کره مریخ، یه جایی میبردن هیچ کدوم از افراد خانواده و دوستان و آشنایان نبودن، هیچ کی هم شما رو نمیشناخت، آیا روزتون رو همینطور میگذروندید که الان میگذرونید؟ خیلی الان من میشناسم صبح زودتر بیدار میشن که خانوادهشون فامیلاشون نگن این آدم تنبلیه. اگه این پارامتر حذف میشد تا 11 صبح میخوابیدن، خیلی هم موفق تر بودن. اصلا کی گفته باید صبح زود بیدار بشیم تا موفق تر باشیم؟ خیلی از افراد اگر فشار اطرافیان و دوستان و مشتریان نبود، اصلا نمیرفتن سراغ اینستاگرام. با سایت میتونستن کل فروششون رو به عنوان یک مدرس کارآفرین انجام بده. چرا به زور تو اینستاگرام محتوا تولید میکنن؟ فقط برای راضی نگه داشتن دیگران. پس اینم خیلی سوال مهمیه. یکم فکر کنید. اصلا هیچ محدودیتی نبود، هیچ کی در مورد زندگی شما نظر نمیداد و اصلا نمیدید چه کار میکنید. حتی خانواده‌تون روزهاتون رو چه کار میکردید؟ امروز میومدید اینجا یا شاید هم نمیومدید، ترجیح دادید بخوابید، بعدش پا شد یا کاری بکنید، ویدیویی ضبط کنید، کتابی بنویسید، یا کار ارزشمندی انجام بدید. و یک سوال خیلی خوب دیگه اینه که اگر شما بی نهایت پول و انرژی و زمان و همه چی داشته باشید، الان چه کارهایی رو نمی کردید که میکنید؟ چه کارهایی رو میکردید که الان نمی کنید؟ اینا میدونید چرا میگم؟ چون خیلی مدرس میشناسم که کل افقی که میبینه اینه: من پولام کم شده الان، تا آخر ما به 500 میلیون پول نیاز دارم، مجبورم یه همایش بزرگ برگزار کنم. اگر پول بود، مثلا 1000 میلیارد بهتون میدادیم، بازم اون همایش رو برگزار میکردید. و این چی رو نشون میده؟ برگزاری اون همایش یک عشقی، علاقی، دنبال کردن هدفی توش هست، یا یه ابزاریه که فعلا بتونیم بدهیامون رو بدیم، دوربین خوب بخریم، در این حد نگاه میکنیم. و چرا اینها اینقدر مهمه؟ چون یک همایش برای یک مدرس میتونه بشه اون نقطه‌ای رو تنه درخت که اون دارکوبه اینقدر محکم ضربه میزنه تا موفق میشه، چون اون از اون همایش یک توقع دیگه‌ای داره، یک دلیل دیگه‌ای داره. یک همایش برای یک نفر که فقط دنبال پوله، چون پولش کم شده، خیلی متفاوته. یکم تلاش میکنه، میبینه خب خوب پر نمیشه، دردسرساز، از وسط شاید جا بزنه، اصلا حذف کنه، بره سراغ یک کار دیگه. و یه سوال خیلی خوبم باز که نشون میده ما اصلا چه کارهای مهمی و حداقل در زندگی کسب و کاریمون باید پیش ببریم یا نه. ما خیلی هدفها رو نمیذاریم تو کسب و کارمون، فقط به این دلیل که میترسیم شاید هم شکست بخوریم. یعنی آقای ناپلئون هیل تو فکر میکنم فصل آخر کتابش، کتاب بیاندیش تا ثروتمند شوید، در مورد چند نوع ترس صحبت میکنه که باعث میشه ما خیلی کارها رو انجام ندیم، اصلا شروع نکنیم. یکی از این ترس‌ها اینه: ترس از شکست. حالا ترس از شکست، اون شکست ها معمولا هیچ عواقب وحشتناکی برای ما نداره، فقط میترسیم که شاید آبرومون بره، خودمون به خودمون چی بگیم. خیلی ها جرئت ندارن یک کارگاه آموزشی 10 نفره برگزار کنند، فقط به این دلیل که شاید 2 نفر ثبت نام کنن، 8 تا صندلی خالی بمونه. ولی اون شکست چقدر تاوان داره، چقدر وحشتناکه؟ هیچ. خیلی ها تو اینستاگرام ویدیوهایی رو منتشر نمی‌کنن چون میترسن خیلی کم لایک بخوره، اصلا لایک نخوره، 0 لایک بخوره، چه اتفاقی میفته؟
آیا مثلا یک سال از زندگیتون رو میگیرن، میان خونتون رو ازتون میگن، زندگیتون در خطر میفته؟ پس این سوال خیلی خوبی. اگه هر کاری میکردیم تضمین داشت که موفق میشیم، چه کارهایی رو انجام میدادیم؟ این نشون میده علاقه قلبی ما حداقل تو کسب و کار چیه. و سوالات اینجوری خب خیلی زیاد وجود داره، ولی چند تا نمونهشو گفتم. و یه نکته دیگه، الان ما در مورد تمرکز داریم کلا صحبت میکنیم. اولین بحث اینه که یک شفافیتی کسب کنیم که چه کارهایی برای ما در زندگیمون مهمه که روش تمرکز کنیم. اگه کاری احساس میکنیم مهم نیست تحت تاثیر دیگران، چون فالوور دیگران بیشتره، من تمام تلاشمو بکنم فالوور اینستاگرام بیشتر بشه. دقیقاً مثلا اون دارکوبیم یا 30-40 تا میزنیم، خسته شدیم، هیچی هم کنده نمیشه، ولش کنیم بریم یه کار دیگه بکنیم. ولی اگه اون آقای سایمون سینک یه کتاب خیلی معروفی داره به اسم Start with Why، با چرا شروع کنید. اون حالا کتاب مدیریتیه، بهبود فردی نیست، ولی خب ایده داخل کتاب اینه که ما اون کارهایی رو احتمالاً براش انرژی میذاریم، وقت میذاریم، حاضریم ضرر کنیم، فداکاری کنیم که یک چرایی محکمی داریم. اگه چرایی محکمی نداریم ادامه نخواهیم داد، یکم پیش میریم خسته میشیم. چه چیزهایی چرایی محکمی نیست؟ این که دیگران از ما میخوان، این که میخوایم پیش رقیبان و مشتریانمون سربلند بشیم، نشون بدیم موفق تریم. اینا اصلا چرایی های به در بخوری نیست. آقای دارن هاردی توی همایشش یه مثالی میزد، میگفت من الان رو کف این سن یه تخت الوار از این بناها استفاده میکنن میستن روش، یه تخت الوار بندازم اینجا، چند نفرتون حاضرید $1 بدم از این ور الوار برید رو اون ور؟ مثلا بعضیا دست بلند میکنن، میگه $20 بدم چطور، $100 بدم، همه دست بلند میکنن. 30 ثانیه کار دیگه میام رو سن از اون تخت الوار رد میشم اون. میگه حالا کی حاضر $1000 بدم این تخت الوار بین 2 تا ساختمان 20 طبقه باشه رو هوا، $1000 میدم. اگه رد شید چه اتفاقی میافته؟ شاید بیافتید فوت کنید بمیرید، دقت هم کنید نمیافتید، $1000 گیرتون میاد. هیچ کی حاضر نیست اون همش. و حالا یه حالت دیگه میگه اون ساختمان روبروی آتیش گرفته، بچه‌تون تو پشت بومه روبرویه، هیچ پولی هم نمیدیم، کی حاضرید برید؟ چی فرق کرد تو این دو تا حالت؟ اون چرایی، اون ریزن وای، چرا میخوایم یه کاری رو انجام بدیم. خیلی از افراد همینجوری ان، نمیدونن چرا میخوام برم از این تخت الوار برسم اونور، چون مثلا $20 میدن، خب $20 هم زیاد نیست، حالا ببینم یه قدم برم سخت بود برگردم. اینه که اگه چرایی محکمی داشته باشیم میتونیم کارهای خیلی بزرگ انجام بدیم. آقای جک ما که صاحب برند alibaba.com که در واقع تولید کننده های بزرگ دنیا رو به خریداران عمده وصل میکنه، یکی از میلیاردرهای چینه، ایشون تعریف میکرد که من رفتم ازدواج خواستگاری و پدر اون خانومه گفت تو هیچی نداری اصلا، چرا باید به تو بدم دخترمو؟ و اون خیلی ثروتمند بوده خانواده دختره. و ایشون یکی از دلایلی که تصمیم میگیره علی بابا رو خیلی سریع موفق کنه اینه، یا چرایی داشت، حالا درست یا نه، اثبات کنه که اشتباه فکر میکنید درباره من خیلی موفق تر از اون چیزیم که بخوام میتونم، و میخواد و موفق میشه. حالا شاید این سوال پیش میاد با اون فرد ازدواج میکنه یا نه ازدواج نمیکنه مثلا، چون اون طرف مقابل فقط برای این پول و موفقیتش میخواست، خب شاید هم فردا برای شکست بشه. پس اولین گام اینه ما شفاف بشیم، مثلا چه کارهایی برامون مهمه، اینو یادداشت کنید، چه کارهایی مهمه و چرا. مثلا کتاب نوشتن برای من مهمه، چرا؟ چون اگه ننویسم امتیاز این ماه هم از دست میدم. اون اصلا چراییه به در بخوره نیست. اگر کتاب ننویسم مدرس دوره میگه موفق نشدی، بگی اصلا مدرس دوره تا کی قراره ببینید، سال بعد اصلا دیگه منو نبینید شاید. پس یه چرایی محکمتری میخواید، چرا میخواید کتاب بنویسید. حالا کسی میتونه 1-2 تا دلیل محکم بگه برای کارهایی که مدرس انجام میدن، خب چه دلیلی میتونه وجود داشته باشه که ارزش جنگیدن داره؟ میکروفون روشن بفرمایید. یکی که جامعه رو بهبودی ببره، یعنی یه کاری بکنه که دیگران زندگیشون تغییر کنه، یه چرایی محکم میتونه باشه. ما تصمیم بگیریم مثلا دنیا رو تغییر بدیم. افراد قوی در تاریخ
تصمیم نگرفتن ثروتمند بشن، ویلای خوب داشته باشن، خوب زندگی کنن. تصمیم گرفتن یک کشور یا کره زمین رو عوض کنن، اصلا نمیدونم یه واکسن درست کنن که یک بیماری از رو کره زمین کم بشه. اینها چرایی خیلی محکم تری بوده تا واکسن 1000 تا تولید کنم، دونه اینقدر بفروشم، چقدر سود میمونه، خب اگه سودش کم شد چی، نخریدن خراب شد چی. ما اغلبمون از این چرایی‌های محکم نداریم، نه یه شفافیتی داریم که چه کارهایی لازمه انجام بدیم و نه یه چرایی محکمی داریم که چرا می‌خوایم این کار رو انجام بدیم. فکر می‌کنید هدف مالی یا درآمد چرایی خوبی میتونه باشه یا نه؟ هدف‌های مالی به هیچ وجه چرایی محکمی نمیتونه باشه. میتونه یک انگیزه کوتاه مدت یه ماهه‌ای باشه، ولی خسته میشیم قبل از اینکه پول خوبی در بیاریم، ناامید میشیم. حالا ببینید گام به گام هی کار رو به قسمت‌های ریزتری تقسیم می‌کنیم. من میخوام دنیا رو تغییر بدم. خب برای تغییر دنیا فعلا امسال چه کاری میتونم انجام بدم؟ مثلا کتاب نوشتن گزینه خوبیه یا نه؟ برای یه نفر گزینه خوبیه، برای یه نفر گزینه خوب نیست. برم خارج از ایران یه همایش بذارم خوبه، برای یک عده شاید خوب باشه شاید نباشه. یه چند تا از اینا رو باید انتخاب کنیم، باز برای اونها هم یه چرایی مستقل جدایی داشته باشیم. چرا میخوام خارج از کشور برم همایش بذارم؟ چرا ایران نمیذارم، همینجا نمیذارم؟ یا به جای کتاب چرا نمیام مثلا یک ویدیو آموزشی ضبط کنم پخش کنم، شاید افراد بیشتری ویدیو ببینن تا کتاب، و همینطوری پیش بریم تا به چند تا مورد مشخص برسیم که می‌خوایم حتما انجام بدیم. و من میدونم چند سال دیگه از چک لیست و برنامه روزانه و از این چیزایی که نویسنده های کتاب‌های مدیریت زمان میگن استفاده نمی‌کنم. اگه چک لیستی دارید یعنی هیچ پروژه بزرگی در دست ندارید، اصلا تمرکزی ندارید. من الان شنبه که سر کار برم تا پنجشنبه به هیچ چک لیست و هیچ چی نیاز ندارم، فقط برای همایش بازاریابی با هوش مصنوعی که پنجشنبه هفته بعد این بالا 700 نفر است و برگزار میشه، کل کارم اینه بهترین مطلب ممکن رو آماده کنم. دیگه هیچ وقت نمیام مثلا شنبه از 8 صبح تا 10 صبح این کار میکنم، بعد نیم ساعت کل کارم همینه. من تا آخر سال اینجوری میدونیم چه کار میکنیم. از پاییز یک دوره حضوری تو این سالن بغلی 7-8 جلسه‌ای یک روز کامل باید برگزار بشه، مطالب اون باید بازنگری بشه، تا آخر سال مشخصه چه کار می‌خوایم بکنیم. اگر اینطوری به موضوع نگاه کنید دیگه اصلا خنده داره. من امروز برم سر کار بهتره اینستاگرام ضبط کنم، بهتره مقاله بنویسم، اصل کار مشخصه، اصل کار باید انجام بشه. اون وسطا برای تفریح نیم ساعتم خواستم استراحت کنم، شاید یه مقاله بنویسم، شاید یه ویدیو اینستاگرام ضبط، هر کاری. اون پروژه اصلی مشخصه. پس تمرکز اینه، یک پروژه مشخص و دقیق داریم، میدونیم برای اون پروژه چه کاری لازمه، فقط رو اون تمرکز کنیم، اون رو انجام میدیم. وقت اضافه ای بود هر کار دیگه هم انجام میدیم، وقت اضافه ای نبود همه کارها رو کنسل میکنیم، اصلا اهمیتی نداره. یه جلسه مهم با یک فردی دارم ولی مطلب همایش هفته بعدم آماده نشده، اون جلسه اصلا مهم نیست، اون شخص بره شکایت کنه، خسارت بگیره، خسارتشو میدم. تمرکزم روی این موضوعه، تمرکزمو به هم نمیزنم 100 تا کار انجام بدم مثل چه پرنده‌ای دار کن. تمرکز میکنه روی یه نقطه و میکنه درخت و تنه درخت و سوراخ میکنه. توی تمرکز خب این گام اول همین است که انتخاب کنیم چه اهداف و چه کارهایی میتونیم انجام بدیم و مشخص کنیم برای خودمون. گام بعدی اینه که نقاط قوت و توانایی‌های خودمون رو بتونیم تشخیص بدیم، کشف کنیم. خیلی‌ها تو این زمینه اصلاً موفق نیستند. شما تمرکز کنید روی موردی که در اون هیچ توانایی ندارید، تا آخر عمرم همینجور تلاش کنید، هیچ اتفاقی نمیافته. دارکوب کافیه تصمیم بگیره مثل حیوانات دیگه، مثل پلنگ و ببر و اینا، با اون پاهاش پنجه‌هاش بیاد یه گودال کوچیک رو زمین بکنه، اصلا موفق نمیشه، توانایی نداره در زمین، استعدادی نداره، ولی میتونه تنه یک درخت خیلی محکم و سوراخ کنه، ولی بلد نیست یک گودال انقدی بکنه رو زمین. اشکال نداره، رو همون چیزی که توانایی داره تمرکز میکنه. و چطور میتونیم توانایی‌های خودمون رو تشخیص بدیم؟ اگر مدرسیم هممون، حداقل در این حد میتونیم تشخیص بدیم من سخنران بهتریم. اینا کاملا متفاوته، هم از لحاظ شخصیتی هم از لحاظ توانمندیایی که لازم داریم، مهارتایی. سخنران بهتری میتونم باشم یا هستم؟ نویسنده بهتریم؟ یا مثلا متقاعد کننده بهتریم؟ میدونید در ایران چند تا سخنران وجود دارن از روی صحنه، از روی سن عالی صحبت میکنن، همه براشون دست میزنن،
ولی قدرت متقاعد کنندگیشون در صحبت تک به تک افتضاحه. این فرد نمیتونه مشاور خوبی باشه، نمیتونه مربی خوبی باشه، ولی میتونه سخنران خوبی باشه. خوب صحبت میکنه و تو جو قرار میگیره و همه میگن به به عجب حرفای خوبی زد. یه نفر بلد نیست 3 تا جمله متوالی خوب تو جمع صحبت کنه، متن نوشتنش عالی، یعنی میشینه تو یک سکوتی میتونه متن خوبی بنویسه، حالا 1000 بارم ویرایش کنه اشکال نداره. اون فرد نباید اون توانمندی اصلیشو ول کنه، سعی کنه بهترین سخنران بشه. کلاً ما توی دوره‌های دیگه در مورد استراتژی خیلی صحبت میکنیم. توی انتخاب استراتژی برای موفقیت کسب و کار یکی از نکاتی که باید رعایت کنیم، اغلب کار درستینه، تمرکز کنیم روی نقاط قوت خودمون و کسب و کارمون، نه اینکه نقاط ضعف رو سعی کنیم اینقدر بهتر کنیم بشه در حد اون نقاط قوت. مثلا من سخنران خوبی نیستم، نویسنده خوبیم، اصراری ندارم سخنران خوبی باشم، از اون قدرت نویسندگیم انقدر قوی استفاده کنم، انقدر کتاب و مقاله و مطلب بنویسم که همه رو شکست بدم. نه، ولی اگه بخوام بیام بهترین سخنران بشم، وارد رقابت با افرادی میشم که تواناییشون خیلی بالاتر از منه، خیلی زمان و انرژی میبره تا به اونها برسم و از اونها جلو بزنم. و باز چند تا سوال خیلی خوب وجود داره، حالا 2 تا 3 تا میگم که چطور میتونیم تشخیص بدیم نقاط قوت اصلیمون چیه. یکی از سوالات خیلی کلیدی اینه: در حال انجام چه کاری در محل کار، دیگه ما الان صحبتمون فقط کسب و کاریه، چون همین تو ورزش، هنر، زندگی شخصی هم میشه بررسی کرد، در حال انجام چه کاری در شادترین حالت خودمون هستیم. مثلا یکی از شادترین روزهای من روزهای شنبه است که در رو قفل میکنم اتاقم تو محل کار و میشینم متن مقاله مینویسم یا تصحیح میکنم یا ترجمه میکنم. هیچ آورده مالی خاصی هم برای من نداره، ولی حالم خوب میکنه. 2 تا مقاله خیلی تاپی تو سایت بذارم که خودم لذت ببرم، حالا بقیه مخاطبان لذت ببرن، و مقالاتی که تیم تهیه کرده رو یه بازبینی کنم، بخونم، شاید نکته‌ای کم و زیاد کنم. پس چه در حال انجام چه کاری در شادترین حالت هستیم؟ به بعضیا بگیم مثلا بیا جلوی دوربین، اصلا از شب قبلش روحیش از دست دادن، ای بابا و چه کار دردسرسازی و کاش این کارو نمی‌کردم. خب اون نقطه قوت شما نیست، خیلی واضحه. میشه رو اونها هم کار کرد، ولی اول نقطه قوتتون رو بگید تا میتونید استفاده کنید، بعد در کنارش حالا سعی کنید بقیه موارد رو قوی‌تر کنید. من خودم یکی از کارهایی که عذاب‌آوره برام جلسه با دیگرانه. یه جلسه حالا شخص یک رتبه و مقام خیلی بالایی هم داره، یک آدمی که خودشو مهم میدونه، 20 دقیقه دیر میاد، برای من 20 دقیقه زمان خیلیه، هیچ کی حق نداره بخشی از زندگیمو بکنه ببره. حالا پولمو برد، خب میگیم دزد کارشو بلد بود، آفرین یه پولی از من، ولی زندگی، زمان رو نگاه کنید، بخشی از زندگیتونه. امروز از صبح تا الان زندگیتون رفت، دیگه بر نمیگرد. هر کسی نباید اجازه بدیم زندگیمونو بکنه بخشیشو ببره. 20 دقیقه دیر اومده چون آدم مهمیه، یه رو به اول که داریم صحبت کنیم هی میگه ببخشید با گوشیش با چند نفر یه هماهنگی‌ای انجام میده، بعدش مثلا خودش هم آماده نکرده، نمیدونه تو جلسه چی می‌خوایم بگیم. این کار عذاب‌آوریه برای من، اینه که من سالها با هیچ کسی هیچ جلسه‌ای نمی‌ذارم، هر رتبه‌ای هر مقامی داشته باشه. میگم بلدید تو یک ایمیل 3 خط بنویسید از من چی می‌خواید و یه معامله است دیگه، چی میدید چی میگیرید، من ببینم خوب بود قبول می‌کنم، خوب نبود قبول نمی‌کنم، به هیچ جلسه‌ای هم نیاز نیست. حالا یک راه دیگه چی بود؟ من هر هفته برم کلاس‌های برگزاری جلسات مؤثر، کتابم ترجمه کردم در مورد برگزاری جلسات مؤثر، با اینها سرگرم بشم، هی هرس بخورم، انرژیمو بزنم رو برگزاری جلسه، نمیخواد، اصلا برگزار نمیکنم، هیچ اتفاقی هم نمیفته، رو همون چیزی که توانمندی دارم تمرکز کنم. پس در حال انجام چه کاری در شادترین حالت خودتون هستید؟ یه سوال خیلی مهمه. یه سوال خیلی خیلی خوب که الان همتون میتونید یه دفعه یه جرقه‌ای بزنید توانایی‌های خودتون رو کشف کنید اینه که انجام چه کاری برای شما اصلا خنده‌داره، اینقدر ساده است، برای دیگران عذاب‌آور و سخته. از این نقطه قوتتون باید خیلی استفاده کنید. مثلا حالا این مثاله از خودم میزنم، ببخشید چون مثال دیگه الان ندارم. من میرم جایی مشاوره بدم، من معمولاً برم یه شرکت
یک نفری که قراره بهشون مشاوره بدن خیلی بدبینانش در 5 دقیقه اول کاملا مشخصه مشکل شرکتشون چیه، ولی اون شخصی که 20 سال تو کسب و کارش نتونسته تشخیص بده مشکل شرکتش چیه. چه کاری برای من خیلی ساده، اصلا خنده داره چطور نمیفهمن مشکل اینه، ولی برای اونا خیلی سخته. این یکی از بهترین جاییه که هم میتونیم پول در بیاریم، هم میتونیم لذت ببریم از توانمندیمون. من یک دوستی داشتم، حالا اول تو دوره هم شرکت کرد و مدرس خیلی معروفی شد، الان هم از ایران رفته در یک کشور دیگه کار میکنه، حدسم نزنید که. یه بار گفت بیا شرکتم دفترم ببینم مشکل رشدم چیه. خوبم رشد میکنم، خواست خیلی بیشتر رشد. رفتم شرکتش، یه اوورد یه 30-40 بر کاغذ آچاری که این پلنه، نمیدونم تا آخر سال بیزنس پلنه، اون مارکتینگ پلنه، اون از این چیزای کلیشه‌ای که میدن براشون درست کنن، هیچ وقت هم یک خطش رو اجرا نمیکنن و استفاده نمیکنن. و من 10 دقیقه گذشته بود تا داشت توضیح میداد با جو و اینا این کارو می‌خوایم بکنیم و دنیا رو بگیم. گفتم این کاغذا رو بذار زمین، شما یه مشکل دارید خیلی بزرگه، اونو حل نکنید اینا اصلا این کاغذا بهش دردی نمیخوره. گفت چیه مشکلم؟ گفتم شما بیش از حد مغرور و از خود راضی هستی، اینو نتونی عوض کنی، هیچ مارکتینگ پلنی، هیچ زندگی تو بهتر نمیکنه. چرا؟ چون مثلا وقتی رفتیم اون اتاق فروشنده تلفنی رو به من نشون بده، سرش اینجوری بالا آقا بود، مثلا به خانم اینجوری نگاه میکرد، اون خانم سریع باید سلام رئیس مثلا خوبید، یک کم تأخیر میکرد دیگه یه چپ چپ نگاه میکرد، ادب نداری و خودت ادب نداری اومدی یه جای سلام نمیکنی. خیلی آدم معقول. و تو اتاقش هم دوربین گذاشته بود وسط کار، مثلا داشت با من صحبت کرد، خانم فلانی گوشی زمین کارتو بکن، اینجا جای چیز نیست، من پول مفت نمیدم به کسی. خب این فرد بهترین مارکتینگ پلن دنیا هم داشته باشه به هیچ جا نمیرسه، بهترین تجهیزات هم داشته باشه بلد نیست با تیمش درست برخورد کنه، هر کیم بیاره ازش فراری میشه یا میمونه که سوء استفاده کنه. افراد زرنگ میان و تحقیرها هم تحمل میکنن که توی زمینش بزن، لیست مشتریاشو خارج کنن، یه ضربه‌ای بزن بهش. اینو مثال گفتم. فرض کنید برای من این کار ساده است تشخیص بدم مشکل اصلی چیه، برای اون فرد سخته. خب از این میتونم از مشاوره خیلی پول در بیارم. و حالا یه نکته دیگه، ما یک نقطه قوتی داریم، کشف کردیم چیه. یه کاری برای ما ساده است برای دیگران سخته، یه کاریه که ازش لذت میبریم. ازش چقدر باید استفاده کنیم؟ در حدی که همه رو ناامید کنیم. دارکوب یادتونه گفتم در ثانیه چند بار به درخت نوک میزنه، ضربه میزنه؟ 20 بار در ثانیه. کسی میتونه با انگشتش 8 بار در ثانیه بزنه روی این میز؟ نمیتونید هیچ کدومتون. میدونید چی میگم؟ حالا شما نقطه قوتتون، شما نه، دارکوب نقطه قوتش نوک زدن به تنه درخته. یه 5 بار بزنه، یه 10 دقیقه استراحت کنه، باز یه 5 بار بزنه، دقیقاً دفعه دوم رو همون نقطه نباشه، هیچ اتفاقی نمیافته. حالا اون نقطه قوتمون ویدیو گرفتنه. زمانی این نقطه قوت رو اون تنه درخت یک سوراخی، حفره ایجاد میکنه که همه ببینن، یه کاری بکنیم همه بترسن از ما. یه هفته بذاریم روز 10 تا ویدیو 10 دقیقه‌ای بگیریم، تو یه هفته 70 تا ویدیو تولید کنیم، ویدیو رایگان. بعد ببینید نتایج چطور جابجا میشه. خیلی از دوستان دوره کارخانه تولید اطلاعات کارهای درست و خوب رو انجام میدن. من 12-13 سال 14 سال این دوره رو تدریس میکنم. چطوره که بعضیاشون رسیدن الان تو کمپینشون ساعت اول چند میلیارد در میارن، افراد دیگه خیلی از اینها صادق‌تر و آدمای بهتر و تلاشگرتر هنوز ماهی مثلا 10 میلیون از آموزش در نمیارن. فرقشون در چیه؟ فرقشون دوتاشون همون کار انجام میدن، در حجم کاریه که شخص انجام میده. شخص حاضره 70 تا ویدیو رایگان ضبط کنه تو یه هفته، اون یکی میگه نه من 3 روز سناریو مینویسم، 2 روز نورپردازی، یه ویدیو ضبط میکنم تو هفته. معلومه نمیتونید رقابت کنید با کسی که 50 تا ویدیو در هفته میتونه رکورد کنه. هر هفته هم نه، مثلا سالی 2 بار 2 تا یک هفته 50 تا ویدیو ضبط کنید تمام کار. تو سال 100 تا ویدیو دارید و میتونید در طی سال هفته‌ای 2 تا منتشر کنید. پس اینم گام دوم بود در تمرکز. گام اول این بود که دقیقاً اون چشماندازمون رو
اون شفافیت رو ایجاد کنیم که دنبال چه چیزایی هستیم، چه هدفهایی برامون ارزشمنده. حالا هدف میتونه کتاب نوشتن باشه، یه چیز بزرگ یا کوچک. گام دوم نقاط قوت خودمون رو پیدا کنیم، ببینیم اینا همراستا هستن. من میخوام کتاب بنویسم ولی متن نوشتن بلد نیستم. اگه همراستا نیستن از نقطه قوت هم استفاده میکنم. یه دوره آموزشی برگزار میکنم، به یه نفر میدم این صحبتامو متن کنه، کتاب کنه، لزومی نداره من تایپ کنم که. حالا بحث بعدی رو پیش ببریم. ما رسیدیم به اینجا که تشخیص دادیم چه کارهایی برامون مهمه و نقطه قوتمون هم هست، میتونیم انجام بدیم. گام بعدی به نظرتون چیه؟ بگید، هر چی بزنتون مثلا بگید بدون میکروفون. استمرار، خب، اقدام، عملگرایی، همشون درسته، ولی میخوام با یه عبارت خاص بگم. گام بعدی اینه که اختصاص تمام منابعی که داریم روی این کار. حالا تمام منابعی که داریم به نظرتون چی هست؟ ما چه منابعی داریم که میتونیم برای انجام یک کار استفاده کنیم؟ پول، زمان، انرژی خیلی مهمه. شما اصلا پول دارید بی نهایت، زمان هم دارید، اصلا انرژی ندارید کاری رو انجام بدید، نمیتونید انجام بدید. مثلا هر شب تا نصف شب فیفا بازی میکنیم تا 3 صبح، بعد میخوایم 8 صبح هم یه ویدیو آموزشی خوب ضبط کنیم، پول هم داریم، زمان هم داریم، دوربین هم داریم، نمیتونیم کار خوبی انجام بدیم. انرژی کافی هم باید ذخیره کنیم، کنار بذاریم برای این کار. و هر کدوم از اینها، پول، زمان، انرژی، منابعی هستند که همین الان توسط موارد دیگه پر شدن. یعنی شما تکون بخورید پولتون یه جای دیگه خرج میشه، زمانتون هم یه جای دیگه مصرف میشه، انرژیتون هم مصرف میشه. پس راهش چیه؟ ما بتونیم برای به اندازه کافی روی یک پروژه وقت، انرژی و پول اختصاص بدیم. باید از یه چیزای دیگه بزنیم. هیچ راهی نداره. نمیتونید هیچ فداکاری نکنید، از هیچ چیتون نزنید در زندگی، یه کتاب خوبم بنویسید. و خیلی حاضر نیستن، یا اصطلاحش که تو این کتابای موفقیتی چیه؟ باید هزینه‌شو بپردازیم. آقای ناپلئون هیل که کتاب بیاندیشید و ثروتمند شوید و نوشته، یک جمله معروفی داره، میگه شما به هر چی که بخواید میتونید برسید، هر چی، فقط کافی هزینه‌شو بپردازید. ولی خیلی وقتا ما یا حاضر نیستیم هزینه‌شو بپردازیم، یا اصلا نداریم اون چیزی که لازمه بپردازیم. شما هر کدومتون بخواید میتونید بزرگترین ویلای تهران رو بخرید در ولنجک و اینا، چند هزار متر، چند تا استخر، فقط کافیه پولش رو بپردازید. الان هم در حال فروش. شاید اون پول رو ندارید و اصلا نتونید هم تهیه کنید، اون هزینه‌شو نتونید جور کنید، پس هیچ وقت نمیتونید اون ویلا رو داشته باشید. به شرطی میتونید که بتونید هزینه‌شو بپردازید. و یه مقدار اینجا واقع بینی هم میخواد. این مدرس‌های فیک اینستاگرام و موفقیت رو دور بریزید که به هر چی بخواید میتونید برسید، به هر چی بخواید میتونید برسید. ولی اون قسمت دومش مهم‌تره، باید هزینه‌شو بپردازید. بعضی چیزا رو ما از الان تا آخر عمر هم نمیتونیم هزینه‌شو جور کنیم و بپردازیم. پس باید یه مقدار واقع بین‌تر باشیم تو این موارد. ولی یک موضوعی هم هست، ما توانایی‌های خودمون، کارهایی که میتونیم انجام بدیم و دست کم گرفتیم. من یک دوره دیگه ای دارم به اسم مسترمایند مدیران، اونجا مفصل توضیح میدم. برای هر فعالیت کسب و کاری، هر پروژه‌ای یک سری محدودیت‌های واقعی وجود داره. فرض کنیم یک مستطیل بزرگه و یک نکته دیگه اینه که ما خودمون هم برای خودمون یک سری محدودیت‌های ذهنی ایجاد کردیم. یعنی این مستطیل بزرگ محدودیت‌های واقعیه که ما در این چارچوب باید کار کنیم. شما هیچ کدومتون نمیتونید 5000 تا کتاب بنویسید تا آخر عمرتون، حتی با هوش مصنوعی، و چاپ کنید و منتشر کنید. این محدودیت واقعیه فرض کنید. ولی ما خودمون یه محدودیت ذهنی ساختیم، اون مستطیل اینقدره که من تا آخر عمرم 3 تا کتاب بیشتر نمیتونم. اونو شما ساختید تا اون 5000 تا جا داره. و یکی از هنرهای ماها اینه که با تمرکز زیاد از این محدودیت‌های ذهنی کوچیکی که ساختیم حرکت کنیم به سمت محدودیت‌های واقعی، به جایی برسیم که واقعا نمیشه دیگه بیشتر کار کرد، نه فقط خودمون یه تصوری. الان خیلی از مدرس‌ها همایش برگزار نمی‌کنن چون میگن به ما مجوز نمیدند.
ولی یکیشون نرفته ببینه مجوز، برای مجوز دادن چه مدارکی میخوان، چی میخوان. پس گام سوم تو تمرکز اینه که تمام منابعمون رو اختصاص بدیم روی انجام یک کار. از زمان، انرژی، لازمه یک مهمونی ندیم، لازمه خسته بشیم. خیلی از دوستان اصلا میترسن خسته بشن، اصلا از حال برید چی میشه؟ بیهوش بشید چی میشه؟ در بدترین حالت یه اورژانسی زنگ میزنن در 10 دقیقه برمیگردید و یه سرومی هم میزنن برگردید کارتون رو ادامه بدید. من زمانی که اولین دفترم تو خیابان جمع راه اندازی کردم، یکی دو بار حالم بد شد افتادم رو زمین. 3 شبانه روز اون موقع مجرد بودم، نمیرفتم خونه کار میکردم. 3 شبانه روز تا حالم بد میشد دیگه. بیمارستان جمع سر کوچه‌ام بود، آژانس میگرفتم یک کوچه بود، میرفت بیمارستان جمع دیگه، میرستم میخوابوندن یا سرم میزدن خوب میشد، چیزی نمیشه. اون آژانسی هم هی منو نصیحت میکرد تو این 60 ثانیه‌ای که برسه جوونی خجالت بکش، خودت قدم بزن، ماشین نگیر. دیگه اصلا انرژی نداشتم توضیح بدم بهش، حالم خوب نیست. برو فقط حرف نزن. میرسید اونجا پیاده میشدم میرفت. و نکته دیگه که مخصوصا تو این جوانها و نسل جدید و نسل زد و نوجوانها متاسفانه خیلی رایج شده، اینه که ما فقط زمانی کار میکنیم همه چی عالی باشه، خیلی حالمون خوب باشه، انرژی داشته باشیم، تمرکز، حوصله داشته باشیم. یک بار برای همیشه بیایید این ارتباط این دوتا موضوع از هم قطع کنید. شما اگه بخواید یک کار ارزشمندی انجام بدید هیچ فرقی نمیکنه، سرتون درد میکنه، خسته اید، خواب‌آلودید، خواب‌آلودترین حالت، به یکی از نزدیکانتون بگید با تمام شدتی که میتونه 2 تا چک بزنه به صورتتون، میپره خوابتون. به نزدیکانتون بگید سرتون رو بگیره ببرید تو آب یخ، 3 ثانیه بعد خواب‌آلودگی میپره. راه دارید، کار سختی نیست، اصلا کار سختی نیست. تو ذهن خیلی از بچگی یک پیانگاه کیویی شکل میگیره، یک شرطی شکل میگیره. اگر حالم خوب بود، همه چی عالی بود، امروز کار انجام میدم. از بچگی یاد گرفتیم اگر سردرد داشتیم، یکم احساس کردیم شکممون درد میکنه، یکم احساس کردیم کمرمون درد میکنه، به والدین میگیم نمیریم مدرسه، اونا میگن او بچه من خیلی مهمه ولش کن، نرو استراحت کن. تو دنیای واقعی دیگه این بازیان نیست. تو کسب و کار شما مثلا در هر حالی که هستید، من قول میدم میتونید کار کنید، کارتون رو پیش ببرید. پس این پیانگاه کیو رو تو ذهنتون قطع کنید. 2 تا پیانگاه کیو. اگر خوب بودم، سرحال بودم، تمرکز داشتم، همه چی عالی بود، کارو انجام میدم، با هر بهانه‌ای کارو انجام نمیدم. یکی از خودگویی یا سلف تاک، کلمه فارسیش خودگویی به نظرم کلمه خیلی خوبیه. یکی از بهترین خودگویی هایی که هر روز میتونید با خودتون داشته باشید، برخلاف تمام این مدرسای انگیزشی بی سواد که میگن هر روز بلند شید بگید من خیلی پرقدرتم، انرژی دارم، دنیا رو عوض میکنم، 5 صبح بیدار شدم، همه خوابن. تو ضرر کردی، اونایی که خوابن بردن تا 10 میخوابن، سرحال بلند میشن، بعد کارشون انجام. هر روز به خودتون بگید، واقعیت رو بگید. من هر روز بیدار میشم میگم من الان کمردرد شدید دارم، اصلا حوصله رفتن سر کار ندارم، اصلا تمرکزشم ندارم، کاش میخوابیدم تا شب، ولی پا میشم همین الان میرم سر کار تا شب پاورپوینت همایش هفته بعد رو تمام میکنم. هر روز همینا رو بگید. امروز آلودگی انقدر زیاده تعطیل شده، اینترنت ها افتضاحه، به خودتون بگید آلودگی انقدر زیاده که تعطیل کردن همه جا رو، اینترنت هم افتضاحه، هیچ هم باز نمیشه، وی پی ان هم کار نمیکنه، با همین وجود من میرم سر کار، این وبینار رو برگزار میکنم، عالی میام. کم کم دیگه ذهنتون عادت میکنه اصلا چه ربطی داره اون چی باشه، اون پیش شرط چی باشه، هر چی میخواد باشه، آنگاهش اینه که من میرم این کارو عالی انجام میدم، با وجود بی‌حوصلگی انجام میدم. من یه روزی رفتم استودیو، من یک شنبه میرم استودیو ویدیو اینستاگرام و یوتیوب و اینا ضبط کنم، مثلا اون روزم مخصوص رکورد ویدیو، من خیلی اینجوری ساختاری کار میکنم، یه روز مال اون کاره. و یه اتفاق بدی افتاده بود، حالا در اطرافیانم خیلی چهرم بد و حالم بد بود و هیچ جوری نمیتونستم با انرژی بگم یه ابزار هوش مصنوعی هست که مثلا برید و دانلود کنید و اینا. هی فکر کردم چه کار کنم، یه ویدیو گرفتم با همون چهره، ما وقتی حالمون بده چه کار کنیم. چهرم هم دقیقاً تایید میکرد اون ویدیو، دقیقاً چقدر به موقع است، اون خودش هم الان اینجوری پیدا میکنیم بالاخره چی بگیم دیگه. به عنوان کارآفرین وقتی حالمون بده اصلا حوصله نداریم چه کار کنیم، لازم نیست بپریم بالا چیزای شاد بگیم، در مورد همون توضیح بدیم که من حالم بده چه کار میکنم، حداقل میرم استودیو چند تا ویدیو ضبط میکنم، خوبم نشد پاک میکنم فایل. پس
یکی از بزرگترین نکات انضباط فردی همینه. عادت نکنیم با یک پیش شرطایی به خودمون اجازه بدیم اون کار رو کنسل کنیم. اون پیش شرطا رو قبول کنیم هست، خوشبینم نباشیم، مثبت نگرم نمیخواد باشیم، امروز چه روز خوبیه، روز خوبی نیست اصلا، نباشه، کارمون رو انجام میدیم. یک کتاب جدیدی اخیراً توسط یک خانم روانشناس تو آمریکا نوشته شده به اسم تاکسیک پازیتیویتی، یعنی مثبت نگری سمی، که 2-3 تا ترجمه به فارسی هم شده، ترجمه خوبی هم شده. مثبت نگری سمی، خانم روانشناس توضیح میده این نسل جدید مدرسای موفقیت که میگن صبح بلند شید، پر انرژی، قوی باشید و اینا، دارن افسردگی رو ترویج میدن. چون هر فرد، ایشون تو کتابش میگه روزهای متوالی زیادی، هر روز صبح بیدار شدید دیدید خیلی شادید، یه پزشکی برید، یه مشکلی هست. یک آدم عادی نمیتونه هر روز شاد باشه، یا به سمت جنون و دیوانگی میره یا چیزی مصرف میکنه، یه مشکلی داره. یک آدم انسان معمولی نباید هر روز بیدار میشه خیلی شاد و پر انرژی باشه. بعضی روزا خوبه، بعضی روزا بی‌حوصله است. این یک انسان عادیه. ولی مدرسای موفقیت یک چهره دیگه ای نشون میدن که ما ببینیم ما چقدر دوریم. اینا چطور هر روز شادن، من امروز حوصله ندارم. چطور 6 صبح رفته کافی شاپ قهوه میخوره، من هنوز اشتها ندارم چی بخورم. چطور نمیدونم اینقدر موفق همیشه تو هتل و من مدرسای موفقیت میشناسم که خودم قبلا بهشون مشاوره دادم، الان نمیدم. 4 تا قرص میخوره، قرص ضد افسردگی و انور که تو داد بزن شما میتونید موفق شید و اینا. خودش نخوره یک آدم عصبی در به داغونه. خیلی فریب این چیزا رو نخورید. فقط به خودتون بگید من هر شرایطی که دارم میام کارم انجام میدم. کم کم عادت میکنید، اصلا مهم نیست خوشحال باشید یا غمگین. هیچ کی نفهمیده من کدوم فصل‌های کتابایی که نوشتم با غم نوشتم یا شاد و پر انرژی بودم. چه اهمیتی داره؟ کل انرژیمو گذاشتم اون کار درست انجام بشه. خب یه سال، 2 سال، 5 سال که میگذره خودم یادم نیست کدوم قسمت‌های این کتابو که مینوشتم غمگین بودم، کدوم قسمت‌ها شاد بودم. حتی تو ویدیوها همینطوریه. ویدیوها هم اولین ویدیو اون حال و هواتون تو ویدیو هست، فوقش پاکش میکنید، از دومی سومی خودتون هم یادتون میاد. تدریس خیلی کار شیرینیه. من چند بار برام پیش اومده آنفلانزای شدید گرفتم در حدی که از بدندر به خودم میپیچیدم. شب بود و صبح 8 صبح در بندرعباس همایش سیستم سازی داشتم. 4 صبح تو زمستون سرد، اصلا حوصله ندارید، باید بیدار بشم برم فرودگاه تو برف و اینا، برسم بندرعباس اونجا هوا خوبه، سرد نیست، عالی، و 8 همایشمو شروع کنم. با همون درد و اینا چند تا مسکن و اینا خوردم و رفتم نشستم و گفتم این آخرین باریه تو عمرم که دیگه همایش میرم و صبح میرم و چه کاریه، چرا باید برای دیگران بیدار بشم، برای خودم حاضر نیستم بیدار. بالاخره رفتم و همایش شروع شد و تو آنتراکت خانواده‌ام زنگ زدن و گفتن حالت چطوره، تونستی دوام بیاری؟ من یادم رفته بود مریض بودم. گفتم حالم چطوره؟ منظورت چی؟ گفت مریض بودی که؟ گفتم واقعا اصلا یادم نبود. میری تو حال هوای همایش اینقدر حس خوبی و احساس میکنید دارید چیز مفیدی میگید، بقیه واکنش خوبی نشون میدن، یادتون میاد اصلا سردرد داشتید، کمردرد داشتید، یا اثر اون قرصا بوده، قوی بوده. در صورت انجام میشه دیگه. میشه به راحتی برای یک سرماخوردگی آنفلانزا همایش هم کنسل کرد. من خودم فکر میکنم، شاید اشتباه فکر میکنم، یکی از اولین افرادی هستم که در ایران کرونا گرفتم. هنوز کرونا اینجا نگفته بودن کرونایی اومده. ما 4مین همایش مدرسان مرجع رو داشتیم. اون روز انقدر حالم بد بود، به یه پزشک آشنا زنگ زدم و گفتم هر چی بلدی، هر آمپولی، هر چی من بزن بخورم، امروز باید 4 ساعت سخنرانی کنم. گفت اصلا نمیتونی، فکرشو نکن. گفتم پر سالن، شما فکرشو نکن من نتونم یا ندم، باید برم. و کلی دارو و اینا و یه چیزای سنتی هم اطرافیان و اقوام گفتن اینو بخور و نشسته تو این حل کن، هر چی گفتن خوردم و یک کم صدامو بلندتر میکردم به شدت سرفه میکردم. نمیتونم با صدایی که میکروفون رو بلند کردیم و اسپیکرهای سالن همین بالا بود، سالن 600-700 نفره، و تا آنتراک پیش رفتم با لبخند دیگه از حال میرفتم. رسیدم به یه اتاقی بغل همین سالن بالا، بغل یه اتاق چیز داره، اتاق سخنرانی. رسیدم دیگه انرژی نداشتم رو صندلی، با کت شلوار خوابیدم رو زمین و خوابیدم. اومدن که مثلا یه آب میوه چیزی بدن تو آنتراک، من دیگه اصلا گفتم انرژی ندارم برید فقط. کل نیم ساعت خوابیدم، رأس دقیقش اومدن خوابیدم، نه اینکه خور رو پف اینا، ولی دیگه بی انرژی افتاده.
بلندم کردن گفتن یه داده شروع میشه، تا آخر همایش پیش رفتم، آخر همایش گفتم حالم خوب نبود و خیلی هم نفهمیده بودن و حالا میشدم کنسل کرد. فقط به این برمیگرده که تو ذهنتون یک پناهگاه کیوی دارید که اگر حالم خوب بود این کار انجام میدم، اگر حالم خوب نبود حق دارم کارهای مهمو کنسل کنم. اغلب میتونید کنسل نکنید. و حالا یه نکته دیگه هم میخوام صحبت کنم، اینه که ما تا اینجا خوب پیش رفتیم، عالی، شفاف انتخاب کردیم و یه نکته تو انتخاب این هدفها، کیا میترسید هدفی که انتخاب کردید اشتباه باشه؟ هممون میترسیم همیشه دیگه. مثلا من الان کل انرژیمو این ما میخوام بذارم رو کتاب، نکنه الان موقع کتاب نبود، بهتر بود یه دوره آموزشی ضبط میکرد. من تجربه‌ام در این 15 سال آموزش به مدرسا میگه افرادی که هدفهای اشتباه انتخاب میکنن و انجام میدن خیلی موفق‌تر از افرادی هستن که وقت زیادی سر هدف درست پیدا کردن وقت تلف میکنن. اشتباه انتخاب کردید دیگه. یه مالات مثلا در سال گذشته 12 ماه گذشته چه اتفاقات بزرگی در زندگیتون افتاده؟ حالا یه هدفم اشتباه انتخاب کردید، یه کتاب نوشتید که الان موقعش نبود، اتفاق بدی نمیافته. عین ماه قبلی که هیچ کاری نکردید اتفاق خاصی نمیافته. این یه جور تنبلی و فرار از کاره که ما تمرکز رو، من تعریف خودم رو بگم، مثلا کتاب اینا رو ولش کن، کار رو شروع میکنیم تا فوت نکردیم ادامه میدیم، تا فوت نکردیم تو تعریف های کتاب نیست و تمامش میکنیم. الان زنده ایم، فقط مریضیم، خب ادامه میدیم. زنده ایم، یک اتفاق خیلی بدی برای خودمون و خانواده‌مون افتاده که فعلا به کمک ما نیاز ندارن، کار رو ادامه میدیم مگر اینکه به کمک ما نیاز داشته باشن بریم. و یه نکته میخوام بگم، من خودم میخوام ببینم مثلا شخصی موفق میشه در زندگیش، نمیشه تو کسب و کار دیگه. الان میان پیش من یا من میرم دوستان، مشاوره‌های رسمی اینا، برای دیدن این که کسی موفق خواهد شد تو کسب کارش یا نه، مدل من اینه یک هفته اخیرش رو بررسی میکنم. خیلی ساده است. یک هفته اخیر چه کارهایی انجام دادید؟ 7 روز گذشته. اگر همین هفته رو 100 بار 1000 بار تکثیر کنیم، هفته‌های بعدم دقیقاً همین کار رو انجام بدید، رشد میکنید، درجا میزنید یا عقب میرید. به هر کارآفرینی هم که اینو میگم هفته اخیر تو بگو چه کار کردی، من میگم چقدر احتمال داره موفق شی. نه، هفته اخیر استثناء بود، یه مورد مالیاتی بود، اونو حل کردیم نرسیدیم، باش 2 هفته قبلش چه کار کردن؟ اونم استثناء بود، یکی از کارکنان اون استفاده داد. 3 هفته قبلش چه کار کردید؟ همه کارآفرینا همیشه در بحران، از یه بحران به یه بحران دیگه میپریم. همینه، تو همین شرایط بحرانی و سخت یک هفته اخیرمون نشون میده امیدی هست رشد کنیم یا نه. هر هفته‌ای که در محل کارتون میگذرونید، از شنبه که شروع میشه، 100 بار به خودتون بگید اگه تا آخر عمرم همین هفته تکرار میشد، من چیزی میشدم، کسب و کارم به جایی میرسید یا نه. خیلی جدی‌تر بگید. 2 تا بهانه‌ای که حالا یه مورد مالیاتی پیش اومده، یه مشکلی پیش اومده، سطح کارتون رو پایین نیارید، تمرکزتون رو پایین نیارید، با همون شدت کار کنید، تلاش بیشتر جبران کنید. خب آیا تا آخر عمر اگه هر هفته خیلی یاد بگیرید به جایی میرسید؟ مسلماً نه. ما هر هفته به کلی نتایج برسیم، به این نتیجه برسیم این کار ما اشتباه بود، همین تا آخر عمر تکرار بشه به جایی میرسیم؟ نه. هی به نتایج جدیدی میرسیم. خروجی چی؟ کار عملی سنگینی که انجام میدیم چی؟ ما اغلب همینطوری هستیم، کارهایی انجام میدیم که ارزشمند هست ولی خیلی اثرگذار نیست، ما رو به سمت رشد کسب و کار نمیبره. یادگیری یکی از بدترین کارهاییه که اگه حجمش زیاد بشه اقدام کمتر میشه. ما یک فرمولی داریم به اسم اقدام معکوس. مدرس‌ها، کارآفرینای باهوش و زرنگ فکر میکنن که ما خیلی باهوش و زرنگ‌تر از سطح جامعه ایم، خیلی یاد میگیریم، حالا 2% هم اجرا میکنیم. معکوسش کنید. اقدام معکوس اینه که من فقط اقدام میکنم مگر اینکه مجبور باشم برای اقدامم چیزی یاد بگیرم. شما الان چند تا اقدام میتونید بکنید که نیاز به هیچ یادگیری ندارید، میدونید چه کار باید بکنید. انقدر اقدام کنید تا به جایی برسید که برای اقدام بعدی مجبورید چیزی یاد بگیرید، تعطیل کنید یادگیری رو، ببینید چقدر رشد میکنید. به همین سادگی. و نکته آخری که میخوام صحبت کنم تو بحث تمرکز اینه که تمرکز با یک کلمه‌ای خیلی نسبت نزدیکی داره و نمیتونیم اینها رو از هم جدا کنیم. اون کلمه حذف.
شما نمیتونید روی چیزی تمرکز کنید و چیزهای زیادی رو حذف نکنید از زندگیتون. و این یه مهارتیه که خیلی ها ندارند و چند تا ایده میدم، چند تا تئوری هم میگم. شما همتون به این ماوس تمرکز کنید، با چشمتون به این نوشته دقیق به اینجا نگاه کنید. اگر این تمرکز انجام بدید نمیتونید ایشون رو ببینید. الان شما تمرکزتون به هم ریخت، ایشون رو نگاه کردید. تمرکز به این سختیه. حاضر نباشیم خیلی چیزا رو حذف کنیم، نمیتونیم تمرکز کنیم. و چرا چیزهای بی‌ارزش رو از زندگیمون حذف نمی‌کنیم؟ یه تئوری هست توی در واقع این خطاهای شناختی به اسم sunk cost bias یا سوگیری. sunk cost میشه هزینه تلف شده، هزینه غرق شده. یعنی مغز ما به صورت دیفالت ما رو تشویق میکنه اگر برای چیزی هزینه‌ای کردیم، با دقت گوش کنید، اگر برای چیزی هزینه‌ای کردیم اونو به راحتی کنار نذاریم. مثال‌هاش، ما یک سریال ترکی بی سر و ته رسیدیم به قسمت 728ش، اصلا خیلی هم لذت نبرد چون هزینه کردیم، 728 روز از زندگی رو گذاشتیم دیدیم. الان خیلی سخته برامون تصمیم بگیم ولش کنیم، تهش هر چی میخواد بشه. اگر یک دوره آموزشی بی‌کیفیتی رو رکورد کردیم، الان یه 3 جلسه‌شو رکورد کردیم، فهمیدیم خوب نیست اصلا، خیلی سخته تصمیم بگیم دور بریزیم از اول، چون مغز ما همیشه میخواد در جهت حفظ انرژی و کاهش انرژی تلاش کنه. میگه با کلی پیش اومدی، حیف دور بریزیم. و بهترین مثالش که من هر هفته میبینم تو خوردنه. میریم یک رستورانی با دوستان اقوام، یک غذای بی‌کیفیت بزرگ پرچرب بی‌مزه‌ای خریدن، چون 1 میلیون پولشو دادن، حالشون به هم میخوره ولی تا آخرین قطعه پیتزا میخوام بخورم، چون پیش اومدیم پولشو دادیم، 6 قطعه‌ش هم خوردیم، حیفه این 2 تا قطعه هم به زور بخورم. و من یه مدلی خوندم تو کتابا که خیلی جواب میده. به جای این که بیایم یه چیزایی رو از زندگیمون حذف کنیم، حذف کردن کار سختیه، یعنی جوری دل کندن و ایناست. روش معکوسش رو استفاده کنیم که بهش میگن روش لوح سفید. روش لوح سفید اینه تو زندگیمون تا الان هر چی کردیم اشتباه بوده یا شاید نخوایم انجام دور بریزیم. یه کاغذ سفید بردارید، بگید از شنبه چه کارهایی رو باید انجام بدم. دوره همی داریم با دوستان دبیرستانمون که اصلا خوش نمیگذره، همه از هم پشت سر هم حرف میزنن، ولی دیگه از 30 سال پیش دیگه هر هفته رفتیم زشته ندیم. یه روش لوح سفید اینه که کاغذ سفید برای چه کارهایی رو 100% مطمئنید باید ادامه بدید، فقط اونها رو بنویسید. میبینید خیلی از کارهای لازم است ادامه بدیم. یک سریال بی سر و ته رو پیش اومده باشیم، الان هم جلوشو بگیرید سود کردید. یک جلسات هفتگی رو گذاشتیم، یک محصول اشتباهی رو داریم هی تولید میکنیم، دور بریزید. پس تمرکز نسبت خیلی نزدیکی داره، یک ارتباط خیلی نزدیکی داره با حذف. هرچی نسبتشون هم مستقیمه، هرچی حذف کردنمون بهتر بشه تمرکزمون بهتر میشه. و برای حذف موارد اضافی از زندگی چند تا چیز لازمه. یکیش اینه قاطعانه تصمیم بگیریم چه کارهایی رو میخوایم از این بعد ادامه بدیم، هر کار دیگه رو حذف کنیم، اصلا مهم نیست. من یه کامپیوتری دارم تو شرکت هم که از سال 1387 داشتم، خیلی سال دیگه، چند سال گذشت اون کامپیوتر قدیمی شد و یه مشکلی خورد و گذاشتم کنار. یه مدت پیش تصمیم گرفتم، حالا یه کامپیوتر بهتر خریدم، یه مدت پیش تصمیم گرفتم اون هارد اون رو باز کنم، هارد دیسکش رو وصل کنم به این کامپیوتر جدیدم و همه فایل های اون سال اول رو قشنگ آرشیو کنم نگه دارم. و شروع کردم هزاران فایل، مقاله است، ای بوک، پی دی افیه که نوشتم، فایل های این دیزاینش، هی باز میکردم، دیدم 4-5 ساعت یه روز، خیلی سخت پیش میره. بعد به خودم یه چیز گفتم الان من یادم تو این هارد چه فایل هایی هست؟ اگر یادم نیست، یه روزی لازم داشته باشم اصلا یادمه که برم بگردم تو این، پس اصلا نیاز ندارم به مطالب این هارد، ولش کنم، همون هارد رو بندازم یه گوشه‌ای، نمیخواد بکاپ بگیرم بیارم تو کامپیوتر جدید. خیلی از افراد در زندگیشون یادشون نیست تو انبارشون چه وسایلی دارن، یک پیچ فلان دارن یا نه، یک میخی به این اندازه دارن یا نه. پس فرقی هم نمیکنه، هر وقتم میخ بخوان اصلا یادشون نیست تو انبار دارن، میان میخرن، بهتره اونا دور ریخته بشه. حذف و دور ریختن خیلی تصمیم استراتژیکیه تو کسب و کار، تو زندگی.
و یه دیدگاه مینیمالیستی وجود داره که در دنیا خیلی رایج شده، حالا تو زندگی شخصی که اغلب وسایل خونه به هیچ دردی نمیخوره، همه رو دور بریزیم، به جاش وسایل کم و با کیفیت داشته باشیم. و 2 تا پسر جوان یه جنبشی رو شروع کردن تو دنیا، جنبش مینیمالیستی. اونا خودشون دوربین گذاشتن و خونه‌شون رو نشون دادن. 2 تا پسر همخونه جوان بودن، باهوش و دانشگاهی و اینا. گفتم ما همه چیزمون رو دور می‌ریزیم، یا میبخشیم یا میفروشیم یا دور می‌ریزیم. ما مثلا این همه صندلی بی‌کیفیت می‌خوایم چه کار تو خونه‌مون وقتی ماهی مهمون نداریم، به جاش یک صندلی خیلی راحت با کیفیت می‌خوایم خودمون هر روز لذت ببریم از زندگیمون. این همه کتاب رو دور می‌ریزیم، کتابخونه‌مون هم دور می‌ریزیم. 5 تا کتابی که اصلا عاشقشونیم به صورت دکور می‌ذاریم، بقیه‌اش رو ایبوکش رو استفاده می‌کنیم. نمیدونم این همه فلش و هارد دیسک و اینا رو دور می‌ریزیم، فایل‌های مفید رو کپی می‌کنیم توی هارد دیسک خیلی مقاوم ضد آب جدید می‌خریم. همه اینا رو دور می‌ریزیم به این معنی که به کسی میدیم یا میفروشیم یا واقعا دور می‌ریزیم میندازیم تو سطل آشغال. و اینا ترویج میدن تو دنیا که زندگی مینیمالیستی داشته باشید. یک شی بیشتر در خونه به چه معنیه؟ یه گردگیری بیخود بیشتر، یه خستگی ذهن بیشتر. من میدونم چقدر خونه‌هایی میرم یا شرکت‌هایی میرم، یک مجسمه سرخ پوست وحشتناکی با یک ابزار تیزی تو دستش، اون مدیر عامل گذاشته جلوش، خیره شده به مدیر عامل. من میگم خب فقط ذهن تو این 20 سال پیش من رفتم نمیدونم کجا آمریکای لاتین یه قراردادی بستم، این یادگار اونه. بابا اصلا یادت نمونه اصلا رفتی 20 سال اینو دور بنداز، بذار تو کمد، مغز کمتر خسته بشه، اون کارمندت کمتر اینو گردگیری کنه، شلوغی میزت کم شه. این خیلی تصمیم مهمه. حالا همینو توی اشیا و اقلام خیلی ملموسه براتون. توی کارهامون هم همینه. اغلب کارهامون طبق اصل پرتو 80% کارهایی که در روز انجام میدید و دور بریزید هیچ اتفاقی نمیفته. کیا هر روز چک میکنید فالووراتون زیاد شده یا نه؟ من خودم چک میکنم متاسفانه. کیا فکر میکنید اگه زیاد چک کنیم زیاد میشن فالوور؟ یا چک نکنیم یه وقت نمیام ما رو فالو کنن. کیا پست که میذارید تو اینستاگرام 2-3 ساعت اول همینجور چک کنید لایک ها چقدره؟ کیا فکر کنید این چک کردن تأثیری داره تو تعداد لایک ها؟ کیا فکر میکنید، من خودم هم اینجوری بودم، این یه عادت رو کامل ترک. کیا فکر کنید باید یه ساعت یه بار چک کنید فروش های سایتتون چی شد؟ یه نفر کیه این؟ عباسی آشناست، برم ببینم کی بود. تون چه فرقی میکنه یادتون بیاد این کی بود، تو کدوم همایش هم دیدیدش یا نه؟ هیچ. مغزو خسته میکنید، تمرکزتون رو کمتر میکنید. تمرکز اصلا کار سختی نیست به شرطی که در حذف بی‌رحمانه استاد بشید، بتونید خیلی کارها رو حذف کنید. دشمنان تمرکز چیا هستن؟ که ما بشینیم در محل کارمون یا خونمون یا یه پارکی یه کاری رو شروع کنیم 3 ساعت پیش ببریم و فردا هم باز ادامه بدیم. یک گروه دشمنان درونی هستند. دشمنان درونی شامل حواس پرتی های خودمون دوست داریم وسط کار به یه سری چیزای دیگه فکر کنیم، خودمون دوست داریم کارهایی که حالا ماها انجام نمیدیم معمولا زمانی انجام میدیم یا به فکرش میافتیم که وسط مقاله نوشتیم، وسط ویدیو گرفتم. من یادم میاد قبض گاز اون واحد دفترمون رو ندادم سرمایه نکنه قطع کنن. حالا تو اون واحد دفترمون هیچ چیز گازی نداریم، هیچی، یه سالم ندیم، مثلا مصرفمون هم صفره. چرا من این فکر رو میکنم به نظرتون؟ این سیستم دفاعی مغزه برای فرار از کار، برای مصرف انرژی. برای اینکه انرژی مصرف نکنم سعی میکنم یه بهانه یه چیزی پیدا کنم. بدترین حواس پرتی درونی اینه که ما کاری رو شروع کردیم و بعد از شروع تازه فکر کنیم که آیا این کار درسته انجام دادنش، آیا ادامه بدیم یا نه. فاجعه است. اینو باید قبل از شروع کار هر چقدر لازم بود فکر میکردید، تصمیم میگرفتید من میخوام این کار رو انجام بدم، میخوام کتاب بنویسم یا نه. الان که دیگه شروع کردیم مثل اینه که وارد صحنه جنگ شدیم، شروع شده جنگ. الان موقع این نیست که فکر کنیم آیا درست بود وارد این جنگ بشم یا نه، الان وارد شدید. پس از این حواس پرتی درونی بپرهیزید، اگر نه همه کارهاتون رو نصف نیمه هی متوقف میکنه این حواس پرتی، میرید سراغ یه کار دیگه. کاری رو که شروع کردید حتی اگر فکر میکنید اشتباهه، وسط کار احساس کنید اشتباهه، تا ته برید. چقدر خسارت باید بدید، چقدر فاجعه میشه، اغلب هیچ اتفاق بدی نمیافته. و یک سری این حواس پرتی های درونیه که ما خودمون ایجاد میکنیم و درگیری های درونی ذهنی خودمون رو به فکر چیزای دیگه میافتیم وسط یک کار.
حواس پرتی های بیرونی هم مهمترینش، حالا خیلی هن. مهمترینش افرادی هن که اختلال در کار ما ایجاد میکنن، دیسترکشن یا حواس پرتی ایجاد میکنن. چطور میتونیم این مشکل رو حل کنیم؟ با دو تا راهکار داره. قوانین سرسخت بذاریم برای خودمون. خانواده‌ام به من بگن یک هفته می‌خوایم بریم مسافرتی شمالی خارجی چیزی و منم تو اون یک هفته کارهایی دارم که باید انجام بدم. بخشی از کتاب بنویسم، مقاله بنویسم. من بهشون میگم میام، ولی مثلا صبح‌ها 11 تا 12 هیچ کسی هیچ کاری با من نداشته باشه. لازمه من میرم بیرون. بعضی روزا به کل فامیل میگم برید بیرون. اینجا من میخوام یه ویدیو آموزشی ضبط کنم، میخوام وبینار برگزار کنم، هر چیز. ولی بقیه ساعت‌ها به جز اون یک ساعت، یک دقیقه هم دیگه نمیام سرم تو گوشی و سایت رو چک کنم و اینا. به حرفم پایبندم. اون یک ساعت مال منه، بقیه‌اش مال تفریح دیگه. معامله خوبیه دیگه، خانواده‌ام معمولا قبول میکنه، یعنی همیشه قبول میکنه. پس قوانین سرسخت. خیلی از شما کیا پیش اومده که خانواده‌تون ایراد گرفتن از کارتون؟ چقدر کار میکنه هی داری مثلا. میدونید چرا ایراد میگیرن؟ چون شما خودتون اعتقاد 100%تون رو به کارتون نشون ندادید. مثلا اون دارکوبه نرفتید متمرکز یه کاری بکنید. خانواده ببینید آقا این جدیه اصلا. نمیدونم تو فامیلتون از این افراد دارید یا نه که همیشه در حال رژیمن یا دارن رژیم میگن یا از شنبه قرار رژیمو شروع خودتون. خب دیگه پس کاملا ملموس خواهد بود. اگر خانواده‌تون یه بار گفتن حالا بابا اینقدر بخور چیزی نمیشه، کباب، حالا ول کن اون دکتر شد و خوردید، شما توقع نداشته باشید بعداً به رژیمتون احترام بذارن. بعداً هم گفتید امروز من باید گوشت بخورم، میگم ولش کن بابا همین ساندویچو بخور. خودتون به خودتون احترام نذاشتید. خودتون نشون ندادید من اعتقاد راسخ دارم باید این کار پیش بره. وقتی خودتون اعتقاد ندارید چرا خانواده و دیگه هم باید همراه شما بشن؟ و اگر هم یه چیزی رو با تمرکز انجام میدید، کم کم باید خانواده ببینن یه نتیجه ای هم میگیرید. 2 ساله من دارم کتاب نویسم. خب کو اون کتابت؟ چرا چاپ نمیشه اگه کتاب مینویسی؟ من دارم یک دوره آموزشی ضبط میکنم. کو اون دوره آموزشی؟ چرا پس تموم نشد؟ پس مشکل از شماست، از خانواده‌تون نیست. خودتون رو اصلاح کنید، خانواده هم با شما همراه خواهد شد معمولاً. پس یکیش اینه که به اصطلاح قوانین سخت بذارید که خودتون بهش پایبندید برای جلوگیری از حواس پرتی‌های بیرونی. و دومین راه همینه که تا میتونید نه بگید، مهارت نه گفتن رو کسب کنید. این مهمترین مهارتیه که به عنوان کارآفرین در زندگیتون میتونید کسب کنید. به کسی نه بگید بدون اینکه عصبانی بشید، ناراحت بشید و طرف مقابل رو ناراحت کنید یا عصبانی کنید. برای نگفتن اگر افراد صمیمی شما نیستند هیچ وقت دلیل نگید. من همین هفته به 3-4 جا منو به همایش دعوت کردن، من یه وایس گذاشتم خیلی ممنون از دعوت شما، من نمیام، تموم شد. اگه حالا من توی تله هایی افتادم قبلا، مثلا گفتم این پنجشنبه ما مهمون داریم نمیام همایش، گفتن باشه و فلان. 2 روز بعد پیام دادن آقا اون همایش جابجا شد، پنجشنبه بعد، پس حتما منتظرتون هستم. دیگه غافلگیر میشه دیگه. چه اینه که اصلا دلیل نگید. لزومی نداره دیگران، همکارانتون، رقیباتون، کسانی که باشون مراوده‌ای دارید بدونن چرا نمیخواید شرکت کنید در یه جایی، چرا نمیخواید من جلسه نمیذارم، چرا دوست ندارم. من نباید توضیح بدم، مثلا وقتم دارم، ترجیح میدم تو اتاقم محل کارم بشینم، یه ویوی دارم به یه باقی، درخت‌ها رو تماشا کنم، مفیدتره تا با یه کسی جلسه بذارم، ذهنم آزاد بشه برای یه کار بزرگ بعدی. دلیل تا میتونید نگید. آقا حاضرید جلسه بذاریم؟ نه. میتونید بیاید تو این زمینه کمک کنید؟ نمیتونم، ببخشید، شاید بعداً حالا فرصتی شد. همین، هیچ توضیحی هم نمیخواد. قاطع باشید، رو حرفتون بمونید. نه گفتن خیلی مهارت مهمیه و اغلب کارآفرینان موفق دیفالتشون نه، اصلا میگه سلام، میگه نه. چرا نه؟ هر چی بعدش بخوای بگی نه من نیستم، مگر اینکه خلافش ثابت بشه. این خیلی ایده خوبیه. همه پیشنهادهای ورودی پیش‌فرضش نباشه مگر اینکه شما قانع بشید میارزه، اصلا بیشتر گوش کنم به پیشنهادش. بعد که گوش کردم شاید قانع شدم که بگم بله. خیلی زندگیتون نجات پیدا میکنه. کلا شما هیچ وقت نمیتونید همه رو راضی و خوشحال نگه دارید با کارهای درستی که میکنید. پس بهتره که تا کار اشتباهی نمیکنیم، گناهی نمیکنیم، معیاری رو زیر پا نمیذاریم، ناراحت هم شدن بشن دیگه.
اون زمانی باید ناراحت بشن که من سرشون کلاه بذارم، فریبشون بدم، دروغ بگم، حقیقت رو گفتم، خستم. خب دوستان، یک صحبت کوتاهی بود در مورد تمرکز و باز تاکید میکنم یکی از مهمترین مهارت کارآفرینان و مدرسا تمرکز. رو تمرکز کار کنید، مثل دارکوب روی یه نقطه تمرکز کنید، تمام تلاش و زحمت رو بذارید رو، ببینید چه نتایج بزرگی کسب خواهید کرد.